بسم الله الرحمن الرحیم. میایم در برنامه ورد. ببینین زمانی که شما برنامه ورد را باز میکنین بر شما این اسکرین میاد. این اسکرین را به نام استارتاپ پیج، ویلکم اسکرین و یا اوپن دیالوگ باکس میگه یا یاد می نماید. اینی کار از این اوپن دیالوگ باکس چی است باید شما بفهمین. ببینین اینی امو فایل هایی که در کامپیوتر شما سیو باشه او را باز میکنه و یا یک فایل جدید را تشکیل می نماید. از این قسمت میبینین در اینی قسمت شما میتونین که فایل هایی که سیو باشه او را شما باز کنین. اینه ببینین در قسمت اوپن ادر داکومنتس بیا وقتی که کلیک کردیم موقعیت داکومنت را میخواه، یعنی دو فایل که شما میخواین باز مینماین در کجا سیو شده. من میگم در کامپیوتر در براوز میم، یعنی در براوز که آمدیم هر جای موقعیتش از شما پرسان میکنه. مثلا در داکومنت است، در پیکچر است، در ویدیو است. من میگم در درایو ای است. در درایو ای در کدام فولدر است یا به شکل چی است. من میگم نه در قسمت اینی فایل ماست، ای را اوپن میکنیم. سیکو کمی کلیک کردی چی میشه؟ فایل ما اوپن میشه. کلوز میکنیم، ای را نمیخوایم. پس میم برنامه ورد را باز میکنیم. همین تو فایل های دیگری که باشه اونو را شما میتونین باز کنین، در این قسمت اوپن کنین. و این طرف که میبینین اینی کلش فایل های چی هسته؟ جدید هسته، ولی بعضی از اول ایدیت شده، تنظیم شده، دیزاین شده و یک فایل که هسته خالی هسته. اینجا چی نوشته است؟ بلنک داکومنت. اینجا ایجنسی رزومی است. هر کدام از بدون بلنک داکومنت تمام فایل های دیگر این قسمت چی است؟ دیزاین شده، یعنی قبلا کمپانی دیزاین کرده، شما میتونید در او تغییر بیارین. به طور مثال یک ریپورت است. ریپورت برای چی است؟ برای بلنک رید اند بلک ریپورت است. همین تو ریپورت دیزاین شده، میتونین شما در او تغییر بیارین. به طور مثال کلیک کن. ایره کی دیزاین کرده؟ ایره کمپانی دیزاین کرده، ولی شما میتونین در این تغییر بیارین. به طور مثال اینجا چی نوشته است؟ انوال ریپورت است. تو برش بگو نه ایره انوال ریپورت نمیسازیم، نوشته میکنیم، برش میگیم امپلای سالری ریپورت است. به نام چی شد؟ امپلای سالری ریپورت. کدام سال؟ اینه به طور مثال 2013. اگر اینجا کدام معلومات دیگه خواسته باشین نوشته کنین، میتونین ایره تبدیل کنین. خیلی ببین ای اپدیت نشد، اپدیت شد. پایان می اینجا مثلا تلفن، کمپانی، هر چیز را شما از این قسمت تغییر داده میتونین. اینه اخلاص نوشته میکنی. به طور مثال تلفنت است، میگیم 078 13 84 214. اینه موبایل. ادرس در کجاست؟ به طور مثال میگیم کارتیناو، کابل، افغانستان. اینه سیستانه. امی تو هر جای وبسایت، ایمیل، هر چیز تا نوشته کرده میتونی. میگیم khairullah.hs2013@yahoo.com. آیا اپدیت نمیشی؟ هر چیز را شما اپدیت کرده میتونی. اینجا فهرستش است. اینه به شکل پایان میاد دیگه. بجای ازی شما فاینانشل سمری است، میشه که دی تغییر بیارین و تنظیم کنین. ولی دیزاین ایره کی کرده؟ کمپانی دیزاین کرده، شما میتونین ازش استفاده کنین. اینه میبینی بجای ازی تصاویر میشه که شما تصاویر خودم بیارین. هیچ گپ نیست. سیستانه. خب فعلا ای خب ما شما با او کسای ای باز میکنه، کسایی که یک ذره کتوال چی باشه، بلد باشه. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه او خوب بفهمه که اینی پیکچر به کدام شکل اپدیت میشه، به کدام شکل ای پیکچر به پیکچر دیگر تبدیل میشه. نام ازی خیلی ما شما فعلا ای را کار نداریم.
یعنی هر چیزی که اینجا هست شما میتونین ازش استفاده کنین. مثلا کدام سی وی باشه، کدام ریپورت باشه یا کدام نامه دیگه باشه، شما از این قسمت استفاده کرده میتونین. این قبلا دیزاین شده. خب ما شما چی را کار داریم؟ در این قسمت میایم بلنک داکومنت. بلنک داکومنت را که کلیک کردی یک داکومنت خالی را میده. اینه که می کلیک کردی یک داکومنت خالی را داد، ولی کدام معلومات در این قسمت بر ما ظاهر نمیشد. چرا؟ گفته شده که بلنک داکومنت. ادامه شب بخیر، ما شما فردا میخوانیم.